بله سلام. خوبین؟ سلامتی؟ ممنون، تشکر. مرسی. کجایی شما؟ بله. اتفاقا من پارکم. آره منتظرتونم. بله متوجهم. براتون نکنم. بله. اختیار دارید. باشه چشم. بله. منتظرتونم. قربان شما. خدا نگهدار. سلام. خوبین؟ سلامتی؟ حال شما؟ احوال شما خوبین؟ سلامتی؟ ممنون، تشکر. قربان شما سلامتی. خوبین؟ حال شما؟ احوال شما؟ قربان شما. مرسی. چه خبر؟ خوبین؟ مبارکین. شما دو تا بندگان خدا هستی چرا هستین؟ والا آقا ایدی هرچی بهش گم نزنیشون، هرچیشون گم میگوینیدن شاکی تو بون شکایتی کنه. اتفاقا خودم بهشون گم بابا کاکام هم بی، اتفاقا کاکام خیلی به ایدی گم نزنیشون، ولی اینگار ایدی درام بگه چون فاطمه خیلی اذیت کردن اصلا با بکشیم. بابا اینا خب کاری نبین، اصلا داخل موضوعی اصلا جریان نبین. الان چقدر اومد او رو گفتن آقا ما خیلی شکایت کنیم. ما بعدش مادم نونستم که اصلا با شما درگیر رو بین. بعد چون من داستانو گفتن مفهمستم تا با شما درگیر رو بین. هاده مخم تماس با شما گیرم گم که هرم بریم گم اگه 10 دقیقه نوما ولی در رای اون رو قیافلش نگیدیم اصلا نیزه زیرش شما قرار نبی باشو درگیر رو بین. شما گفتین فقط ما سوالشو بپرسیم قضیه رو بفهمیم. اشتباه که اتفاقا واقعیتی هم گم بدیش ولی عصبی بی یکم چون پیل سن آخه پیل خلا بردیم ما میگه ساکی 4 تا شلوار نایه بیام منش و رای موره هم سن اگه احیانا یه وقت درن چه ولی بیشتر آقایدی دینش عصبی هم داشتم با یکی صحبت کنم یکیش پشت قایم و یه چون محکم کفتیرن ما یعنی با تو درگیر رو بین یه چون محکم کفت منه معتاد بینین کمر ما بعد سی خاطر همین آقایدی عصبی رو خیلی زیشون حالا اومن او رو اولا خواستن شکایت کنه بعد یه بعد ما بردیمشو داخل ترسوندیمشون هم خیلی بهشون گفتم اگه شکایت کنین پاک تو جیره شما رو به جرم اخاذی و اینو من الان علیتون اعلام شکایت کنم اگه شما شکایت کنین من علیتون اعلام شکایت کنم اگه ریختین از این موضوع برین بیرون یه تعهدی بهتون بسونیم و بریم چون شما خواستین اخاذی کنین از خانم پول ازش طلب کردین خواستین پولش بسونین یه به قول گفتنی نگو چیزی به من نگفتن اما اصلا همه چشمون ترسوندنشون تا دیگه قبول کردن و یعنی شاکی خیلی زیبینشون درفت شکایت کردن 200 میلیون دیگه شد اینو نباید بزنین شون والا ما تنها کاری کردیم ترسم یه تعهدی بهشون سلام و چیه شکایتم به دست نارن رفتم خواستم بیام اینقدر اونا کارشون راه شد راه بسون رفتم بعد بیام پیتی ببینم اصلا اینو چه کردیم چه اطلاعاتی دادن والا مکرم او رو او بند خدا گم و گوشم کرو بینم پرده گوشم و محمد و اون گوبر پیل وش بسون کامو یه خورده شده به گوش پرمند کن و بقیش هم بیار سیمون نیاز دارم بسی هم یه موامه یه هم بندیش بی داخل زندان پس داخل زندان و نشونه هم سیما بود ساعتی که روز عروسی با همی سیمو همون پیرانی که یکم سرش داره بس کن که مهیگون بسونش و ایگون نسونش آخر میسانسیش همانه آوردن ده مطمئنه بیشه خوشی ده مطمئنه بیشه خوشه گم پر کورنه اول خوزی بار نره بعد گمی زندان گم کور رو با هم دیه من زندان شهر کردیم الان من لردگون منم آزاد کردم بعد دوسته هیچی همیونه تنها چیزی که با موقع همین البته ما استعلامش هم گیردیم یک ماه زندان شهر کردیم الان یک هفته که انتقالش tam زندان لردگون شما قرار ملاقاتی باش نوشتیم؟ والا ملاقاتم رفتم امتش اولا با اون مشخصاتی که دیگه یه جورایی اصلا قیافش میخوام یعنی داغونو بیاری اما خب مشخصات پروندهش از ناظر زندان پرسیدم خوشه مثل که معتاد رو بیره به شیشه
کلا اصلا ظاهرش خب پوچیده اصلا. کلا با اون چیزی عکسی که شما ازش از قدیمش نشون میدین که اصلا همخونی نداشت. معلومه که خیلی داغونه بود. معتاد و بیه خیلی اوضاعش خرابه. اوضاعش واقعا من فکر می‌کردم حقیقت اینطوری بود. بله. مثل سرمرزی خاص از کشور خارجی بود، او رو بهش مشکوک و بیان نگهش داشتن، بعد استلام بگیرن تا پرونده دار شهرکرد فرستان زندان شهرکرد، متابعاً فرستانش ایران. حالا صحبتی که ما باش کردم گفتم که شما آیا از این قضایا اطلاع داری چه به اینه تو قول همکاری بشنم. گفتم اگر با هم همکاری کنی اصل قضیه نبگی سعی کنم که موضوع داخل پرونده کمکت کنم که حداقل زودتر از زندان آزاد رو ببینم. یه زیر زبونش کشیدم حقیقت تمام این نقشیه کار لیکی که همش نقشل خوش بود. اون خواهرش تقریبا بیگناهی هستن تو که معلومه کلا خوش مثل که وادارش یه که بیای کار کنه و حقیقتا حالا شما یه چیزی هم از ما پنهون کردین داخل پرونده و ما نگفتیم. شما داداشتون خواهرشون خواست این موضوع مال 8 سال پیشه، یعنی زمانی که این اتفاق و سعی مثلا علی دیشه خواست تقریبا 5 سال بعدش رونستیم ما باش ازدواج کردم. دقیقاً. الان چیزی که خواستم خدمتتون عرض کنم اصلا یه بی که متاسفانه نومالا جاش حسوبم یا نه آبجی محمد و علی خیانت که و علی مجبور رو بیدن نخواش انده نه سوء قصدی بی نه حتی خود باباشم اومد تعهد داد شما آبرو دوار من نریزین کلان ما فیصلش کنیم مثلا اینگار نه اینگار هم جانه بخواستن انده چیز خاصی نبیده ما بخواستم بگویم من اتفاقی هستم. آره دقیقا. حالا خدمتتون عرض کنم دقیقا این موضوع حالا ما توتوش هستی آقای محمد داخل زندان در آوردم. اصلا ازدواج با شما حتی تو که حتی فهمیستم ازدواج با شما نوعی انتقام بیه، یعنی ایشون اصلا به شما علاقه ای نداشته. ایشون بله چیزی که من از حرفشون استنباط کردم از صحبتش فهمیستم ایشون اصلا به موقع که موضوع ما اینطوریه که من یه خواهر داشتم داداش فاطمه خاصش مثل چند سالم نامزد بین اینو حالا به شما فرمایی که خیانت که ایشون چنین چیزی به ما نگه که داداشش نام اوما اسم رو گذاشت و خواهرمو چند سالی بی بعدش آبرو خانوادمون رو خواهر من نخواستن خیلی لکه به آبرومو زدن خیلی به قول گفتنی سیما مشکلات بعدی نداشت کردن خواهرم تا چند سال به نترس ازدواج کنه به خاطر بدنامی و این اسمی که سرش بی حقیقت بعد از جو به فکر انتقام افتام و خب ما آروم آروم به این خانواده نزدیک کردم سعی کردم. آخه من اون میون کلامتون جریان محمد وقتی خواستم و محمد بله بگم محمد 1 سال تمام صبح ساعت 6 صبح اومدم هوش ما نشستم دقیقاً عین صحبت سیما انجام داد به عین حرفایی که تیزنینم و ما گفتم تمام اینا تنها راهی که به خانواده نزدیک رو بیرون بترسیم زهر خودم باشی بریزم اون انتقامی که دوست داشتم داخل دلم بی داخل دل خانواده‌ام بی از این خانواده بگیرم فقط تنها راهش بود. من شروع کردم تر دوستی رفتم اینقدر رفتم که فکر یه من عاشق خوشیدی عاشق پیشه خوشیدی اینقدر تلاش کردم باش نزدیک رو بیام و باش ازدواج کردم و تمام این سالا همه فقط به فکر بیام که انتقام آجی نوش بگیرم. حتی موقعی هم که می‌خواستم باردار بیام خیلی گفتم ما فعلا اول زندگیمون بچه می‌خوایم و ایگو نه ما حتما هدف شیری که شما با یه بچه مثل دقیقا کاری که انجام داد ول کنه و بره خود بمونی و یه بچه و یه دنیای پر از مشکلات. به هر صورت میخواستم اینه رو تو بگم ناراحت تو کردم ناراحت تو بینیم سری قضیه اما چیزی که واقعا اتفاق بس ما گفتم شما کاش که حداقل شما چنین چیزی رو به ما بگفتی که اصلا داشتم چنین موضوعی داشت حداقل میخوام احتمال ایدام که شاید یه موضوع انتقامی بود موضوع اینطوری بود. الان هم اوضاعش واقعا خرابه با این تفاصیل پیش اومده. اگر دوست دارین خودتو باش هم صحبت کنین شاید بگین آقا لا یا به ما اعتماد نشته بون یا شاید بگین حرف رو کم زیادتر رو بیان یا اینو
اگه خیلی ترام یه قرار سیتون اوکی کنم یه نوبت مدیر زندان سیتون بسونم برین ببینینش تو هم باید صحبت کنیم ببینین واقعا هدفش از این کار چیه. تا قبل از این موضوع فکرم مردک ولی الان ده زنده بیانش هم فرقی میکنه. بمیره خیلی بهتر از اینه که بفهمم این سال عمر منه و بازی گرایک و آخرش هم هیچی نیست. نه خواهم سر و تنش نمونه. مطمئناً این عذابی که با مدا خدا 100 برابرش یاره میزنه و الان هم آورد. میرم به تو خواستم همینه بگم ادامه صحبتتون علت این بدبختیش پرسیانی که پول ساختمون تو عشه و اینو کارما وجود داره واقعا. بلایی که سر تو اومد خداوند به خوش برگردوندش. ایشون مثل که عاشق یک خانمی بود. این خانم با قصد وارد زندگیشی بود. تمام پولا و تمام پول ساختمون و اونها که از شما برداشتی برده بود خانم همه شبش برد به قصدی که میخوام متونه خیلی دوست دارم همون روشی که سر شما اجرا کرده بید تمام پولا و همه چیشه به شیسه به ایشون بعد از اون داستان بیا معتاد و بی جای سیخو ناشت پولی نداشت و کسی همش کاری میداد به ایشون چیزی که خوش تعریف کسیم و موضوع از این قرار پیش اگر هم دونه قراری کسی تو فیکس کنم اوکی کنم تا من یه قرار اوکی کنم برای واقعا اصلا دلم میخواد که نه ببینمش. فقط تنها خواهشی که از شما دارم اینه که حتما یه درخواست طلاق نیستیم ده یا هر چیزی که خود میدونیم غیابی که دیگه ایشون چون الان جای مشخصی داره داخل زندانه طلاق غیابی نیست اما خب شرایط طلاق چند تا گزینش شما دارین. یکی که ایشون چند سال شما رو بل کرده نفقه‌ای بهتون ندا طبق قانون طبق ماده 477 قانون یکی از دلایل طلاق محسوب بوسی خانم. یکیشون معتاده باز طبق قانون خانواده یکی از شرایطش اینه که ایشون معتاده و به سلامت خانواده در ضرری زنه بازم یکی از شرایط اسره حرجی که بر شما واردی بود ایترین یک طرفه طلاق بسونین. نه هر جوری که شما صلاحی بینین یعنی شما دیگه خاطرتون جمع مطمئنین که ما درخواست طلاق انجام بدیم. خیلی دیرم اقدام کردم اصلا اشتباه که مدینش کرد. اگر مدینش نگشتم و این موضوع رو نفهمم خیلی بهتر از اینه که الان فهمیدم. برعکس به نظر ما خیلی خوب گویی که شما تینتی آدم فهمیسین نیتی آدم ازش آگاه بودین که خانواده نه حتی شاید همون آجیلش این هم شاید از قصد و نیت شاید آگاه بین که واقعا ایشون با قصد نیت وارد بودی که شما نه زندگی تا نابود کنه خودتون خانواده‌تون نه به داداشتون بچه‌ای که به خون خوش بی و ریشه خوش بی ایشون هیچی دستش مهم نبود. موقعی که خواهرش بهش ناراحت و بیا چند سال زندگی اشتباه بی یه ذهنش افتاد که از شما انتقام بگیره. خدا اصلا هیچ تباهی نیست. الان خواهرش ببین من فوق العاده سر امکانات داره زندگی کنه چیز پوچی بکنه ذهن داخل ذهنش چنین چیزی ترواره شکل گیره. الان من میتونم کاری که ترم سیتو انجام بدم وکالت طلاقتون نگیرم علیهشون اعلام شکایتی کنم و چون داخل زندانه داخل کمترین زمان ممکن میتونم حکم طلاق سیتون بسونم چون شرایط طلاق یک طرفه دوریم. ممنون یا با این کارو حتما بکنیم و هیچ مشکلی نیست. هر موقع ترسیم بیاین دفتر یا وکالتنامه سیم امضا کنین یا یکی وکالتنامه اگر شما نتونین به دفتر خواستین بگین تا بیارم منزلی امضا بزنیم سیم تا انشالله دعوی طلاقش شروع کنم کاراش انجام بدم. الان واقعا حال رویه خوبی نارم. هم موقعی که گفتیم پاسپورتتون آماده کنین شاید بخوام برم و پاسپورتتون آماده کنم اگه بابی زیارتی را که یکم حداقل از این حال هوا عوض به نظر ما خیلی بهتر وبی که شما حداقل فهمیسی که این شخصی که داری دنبالش گردی چه جور آدمی بی. به نظرم خیلی به نیاز نیست دنبالش بگردی. حالا دیگه به نظر ما بیشتر از یو کشش ندی من بهتره. به نظرم کم کم طلاقتونه بسونین ازش و برین حداقل سکوت زندگی کنین. شما که آقا ایدی هست و معلومه که همه جور هم پاتون واساله که معلومه یعنی خواستگاریش الکی نیست واقعا سفت و صبره. والا به خدا شاید باورتون نگو
اصلا به خود آقا ایدی هم بعضی وقتا فکر کنم من یا بوی آدم اینقدر مهربون بود، من یا بوی آدم اینقدر پایتی واسه، نه که مثلا یه نفر تنش 1 سال دمونه ما واسه و مثلا هر روز صبح ساعت 6 واسیمو گل بیاره آخرش یو خب اصلا آدمی یعنی هر ذهنیت این قرار نیست شما زندگی ناقص گذشته تا با این آقا مقایسه کنید. هر شخصی یه شخصیتی سی خوش داره، یه موضوعی سی خوش داره. به نظر مو با چیزایی که البته مو هستیم صحبتی که با آقا ایدی کردم داخل پرونده کمک می‌واسی موضوعتون، اونا شهادت دا علیه وکیل و خیلی هواتون هم داشت. از این طرفی هم تا صفحه عقدم با حالی که شما یه بچه دارین، ایشون موقعیت‌های بهتری سیش بی، دختر عموش بی که مجرد بی و خیلی هم زیبا بود. واقعا به نظر ما همه شرایط داشت. به نظرم با این شرایطی که واساده اصلا قیاس این دوتا با هم اشتباهه. یعنی ایشون اصلا هدفش بی خرابیه، اما ایشون نه، ایشون واقعا به نظر ما شما علاقه‌منده. به نظر من هر چی سریعتر کار طلاقتون رو انجام بدین و تا مشکلی بیشتری حادث نمیشه با مثلا با آقا ایدی ازدواج کنید. حالا تا این سفر رو برام بیام ان شاءالله. مرسی از لطف ما در شما. خدمتتون هستیم. چند مدت کنارم بین و پرونده قشنگی بردیم جلو. واقعا اون وکیل که پلنای بیشتر ما احساس کردم تمام وکیلای داره، ولی وقتی با شما آشنا بیام زمین تا آسمون، اخلاق، رفتار، منش همه چیز دقیقاً همون چیزی که سیده که تو پیشونه الان سی محمد ایدی است. یعنی قرار نیست که ایدی باز مثل همون وکیل بود یا مثل همون محمد و اصلا به نظر ما اینو چیزی که ما وشتونیم به نظر ما آدم خوبه. مرسی از لطفتون. ما در خدمت هستیم. عمر باقی بود که زیارت کنیم بیاین ان شاء الله و سریعتر بیاین تا ما کار طلاقتون انجام بدیم و ان شاء الله سریعتر بریم سر اون زندگی. ما در خدمت هستیم. با اجازه. ما در خدمت هستیم. هر کاری داشتیم ما سلام. با اجازه. خدا. وکیل یه حرف ریزه که مغزم خواست بکشه. یادته کاکا علی دی محمده خواست؟ ایگو یادت خیانت که بشتا بدش که حالا ایگو محمد و ای بهمونه اومجلو چون علی دیشه بید کردن یه عبسی خاطر همیو اوممونه ایسته که ضربه بزنه. حالا محمد رومه به وکیل گم بخاطری که علی نواسا با دین نشتم یه چند سال بگذره بعد اوسته تازه اومم ضربه فاطمه من بود داری دروی کن درکی بود نه اصلا همچین چیزی نیبود نیبوش داری یا خوش اعتراف دروی کن ستان ترجمه آورده پس ترجمه نیستن؟ همه بود داری چون؟ یعنی چند سال تو نفهمی که مثلا ای بلان خورزت باره؟ خوبیش اصلا دیش نبیگم کسی که 1 سال گلی آورد سیمو که بعدش که ما اوتو ریشان واسان گم نه ای خان اینطوری برخورد که سمو گویم چه؟ نه هیچ که باورش نکرد اصلا باور نکنم که طوری که هیچ که باور نکنم با این نقشه رو خواب بردیم اصلا با تو نم برای دست درمه بیا قربونه دست در نکنه دونی خیلی وقت آوردم نامشه میرم نه با اختیار پیغام جون خود همین توری صاف کن که بیا؟ اینه کجا کن؟ توری شده این توش کن؟ بله
میلان یک شب مثلا ما یه کار کنیسیم بگو یه موزده بدم یعنی مامان اینقدر اعصابم خورده خوام بمیرم چرا ناراحت نبوده خواستم زمزم کفایلی با کفایلی صحبت کنم بگم همچین اتفاقی بسته نونم بیا بخواد چه برخوردی کنیم نفسه کنم نفسه بالا بی من نبی مانو فرشنام من کار کردم شنافتم گوشی چه تصویر او ما کارم گوشی نبیستون او چه او نگیره باش کارم مزه دست داره گوش نمیره گوش نمیره سنگینه. نفسه همین رو خوش کنم نظر تیه بو به چه کنی؟ خوش کشم موزله ها. نه آی دستگاه خود. ها؟ دستگاه خود. دستگاه خوب؟ اون دستگاه داشت؟ یاده؟ نه مامان خودته. براتر همون موقع که اخواستم بگیرم بعد اون موقع مثلا مود نبیهیش که به مثلا دورش میوه خوش کن بعد مخومه ایزه اون و گیر بسان گم مامان سیم میوه خوش کن الان یه برارم منش استفاده کردم ما یاده؟ خواهد گوشته بالا بلکی. آوردیش؟ دست در نکنم پیگون بریم؟ این دور بی حیا بی وجدان کلان آورسایی ما دیوایه ما یک کلان آورسایی حالا خاتمه هیچ میکنه نه اعصاب دوری نه هیچی چرا ما اینو همش میداری من که علی خواستی این خواستش؟ واشی که نسش ها لمه طوری که علی نسش برنامه نوی ما چی هست خواستمه هر روز بود بردارمش که همه من خواستگاری خود نگوییم. اگه یکی نمیخواستد. نگوییم در فکرنی که بی وجدان هیچی نداری طوری ممکنه یا ای بلانه و روز مونگوله ما چی نیستی؟ نه باوسی که من خواستگاری باید بگوییم. تا بیادی پایی. چه رسمی شد؟ چی نگوییم؟ فکر نی که این موضوع زیان بگیریم نه نمیشه. باید اصلا بگوییم. مهم نمیدی از ما فکر نه ایما هم نه که نفسن میخواستی باید بگیم خب بیم مال 7 سال 8 سال پیش بی چیزی که مال 8 سال پیش بی به نظر مو گویه نشه بعدش هم چیز آنچنان مهمی نویه دوریه نه مهمه یعنی چه ما نگوییم باید بگوییم نه مثلا اشتباه کردم چی کردم من اگه من گذشته چیزی ما نگوییم یعنی چه مثلا گذشته که بخیر با علی دعوا کنی یا بخیر بس یا یه چی کنی من نه هایی داره فاطمه با علی که بکنه حالا من نه باید اینو بگوییم یعنی چی تو خود نیگوی باید گذشته سیمو تعریف کنی همینطور که شان تعریف دنیا زیر گذشته داشته خبر داشتیم باید گذشته کپی تعریف نکردی چی نگویی بخدا فکر نیستم موضوع مهمی بود نه باید بگوییم تو نیگوه نه تو هلا مثلا مثلا زنده نشسته زنده هلا یه بربر تو باید چیزا که داشتم و اشتباه کردم چی کردم میخوام یه حرفی عزیز پیش بیا که تو ناراحت و گویای چه میخواد زنده این خراب و ببینی رفت دوست دارم یه بحثی بین تو و علی پیش بیا یه همار گذشته چیزا الان سیزنده امام جنگ اعصاب بوه هیچ جنگ اعصاب بوه با همینطور که علی به گذشته ما خبر داشتن ولی شما اصلا گذشته علی نسیم تعریف نکردی یا نباید بپرسین گذشته ما چنه یا هم باید بگویی نه ایدونی چنه مو فکر کردم خودتون گوین ما اگر بدونستم تنوری نه نپرسین که ما من یوبی مثلا بدرامم ادم بی مقدمه یه حرف بزنم ولی به قرآن فکر کردم این موضوع به ادونی نه نستم
خیلی هم ناراحتم. نه نباید. ناراحت از ما پنهون بکردی. نه نیخوام ناراحت بی نفیسه حالا باجی کسی دوی خواهد ناراحتی بگی چه زندگیش تو نه ناراحتش هستم ولی وقتی این موضوع پیش اومد باشه من ناراحتم زنده من وسط هستم. این موضوع خدا مال الان نیست نفسم مال 7 سال 8 سال پیشه خیلی وقت. یکی علی بعد نگو بله کار بسیار اشتباهیه خب اینطوری بهش پرسی کسی چه بهم نگو ولی یکی بخوای زنده خاطر سر این موضوع خراب کنی اصلا یک بخوام من نرفتم که اون عباد سر این موضوع خان زندگیشون خراب بود دو قشنگ با میراث صحبت نه که زندگیش خراب بود خدا زندگی میشه ممکنه خراب زندگی نفس و علی دخالت کنن علی یه اشتباهی که بدم فکر کردم اش کن علی یه اشتباهی که اش نکن ممکنه ترم بدرم بگم نفس نه طوری نیست نه باید جامو بگویی اصلا نمیدونم ناراحت بیا اصلا این حرف منون ساخته طوره نه تو سعی نمی ناراحت کنی ناراحت نمیدونم تو دوای خودم با جایی که بیرسیم تعریف کنیم دلداری میخوای بگیری بزنی منظوری داشتیم ها نه منظور داشتیم بود نه خواهی داره حیات بزنی یعنی چه لا اله الا الله لا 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 کوف تصمیتونه همه چه تقصیر دارم تصمیتونه هر چی کسی بلند میگه علی طوری بیامی حالا فلان نمیتونه چرا من نگویی چرا من نگویی باید بگویی حالا نگویی حالا خیلی چی کنی چی مثلا همه میگه میبینی گذشته که هر چی کسی به دستی جوری همون صاحب چی بگی طوری نه پیدا ناشته تا حالا این زندگی خراب کنه هم نخراب کنه چه واسه پرینش کردی؟ نه اگر این نیابی خودی کاری نیکه ایچونه نیوا بیزینه حرف نیزه ما چون اسم علی به نفس نگم مامان با اول بگو پرسی بگی گو یا آقا برام زنگ بزنم علی بله خداحافظ خداحافظ نبی سعادت بیا قرد نکن بی طوری یه با نفس ما فهمانه چند هزار روزی که حالا یا خانمونی بله خواهد یعنی چی بجوره کادوی بجوره شما هم بیام مثلا ناراحت بیام میرم قبلا یک نمیخواست به هم نگوید خب اینا بابا علی بگیم که تو بابا نه بابا اگه خود الان لای بچه داره زنده دارمونه داره چیکار داره علی نگو که نگو انتظار ماما بعضی وقتا آدم به بعضی کسل انتظار داره خود نه مثلا چی ما خب اصلا فاطمه خانم امام منظری نوشتی که سکون اما اصلا خانواده‌مون اینطوری نمیتونه این موضوع بحث کنه منونو مثلا موتی گم دماغ بخوام کنم اوچلو ارم کاری که منو بزنه مخ از او عملی نیستم مخ از او عملی نیستم که قهر کنم که دنیام خب این موضوع هم باش رفت داره سلام بنده خواه قهر که را با قشنگ میمونه دوری تنی بگی نه اینطوری نمیشه قشنگ باش تو بسیش توضیح بدی این تو الان دونی چنه؟ این را از آفورتونی سیدی میشن الان فشار تره بالا از او علی گو با همدیه بحث کنن از او که با علی بحث کنن دوباره از آفورتونی و بود بعد ماکانم پیشونه بنده خواه ماکانم گناه داره سر او بچه تاثیری ده امام خدا با کنترل کنه ما خوش بیاینش کنیم بزرگش کنه باید کار علی داره مامان فکر ما با فکر او خانم زمین تا آسمون فرق داره نیو بله هر چی کشیم و دستی کشیم نه فقط بلدی همی حرف بسه هر چی کشیم و دستی کشیم شونمو عمه جان ماکان میگه جوفا ببین از اینجا برو اینجوری بایستا؟ اینجوری بایستا؟ نه دو پای یه درست عمه اینجوری نگاه من که اصلا هم خوردم میزنم خورده میکنم میزنم تو جا وایستا دست بزن من ببینم پاتو بزن اینجا آفرین قربون کرم لینا هم اومد جفت حالا به از این بر بپریم از این بر این بر بپر از این بر یک دو سه بپر یک دو سه دو سه بود بپر بپر مامو خواستم یه دلو ماکن دیدی گرفتم